واسه یه بارم که شده دستتو بذار رو قلب تو ببین. تو داداش امرانو میخوای یا مدرک لیسانس تو؟ اینو نمیفهمم که امران چه مشکلی با درس خوندن من داره آخه. خب مشکلی نداره. اون تو رو حق خودش میدونه. اون میخواد که تو طبق میل اون زندگی کنی. مگه چه عیبی داره؟ مشکلی نیست، چیز کوچیکیه. اگه به میل اون زندگی کنم پس خواسته های خودم رو تو کدوم قبرستون دفن کنم؟ پس چطوری میتونم به آرزوهام برسم؟ تو همون قبرستونی دفن کن که این روزا زنای همه دنیا اونجا آرزوهاشون رو دفن میکنن. مگه نمیدونی اولین شرط عشقینه که خواستهاتو قربونیش کنی گلناز؟ بین من و امران اصلا تا امروز چیزی مثل عشق نبوده. اون به هم لطف میکنه میاد میبینتم. میدونی چی میگه؟ میگه با عروسی کردن با من میخواد بار مادر رو سبک کنه.